سلام، این ویدیو دیگه از دوره آموزش رویای سئو. مردی هستم و بریم سراغ ویدیو. تو این جلسه و چند تا جلسه آینده میخوایم راجع به بکلینک صحبت بکنیم. این که اصلا وقتی میگیم بکلینک یعنی چی؟ چه فایده هایی داره؟ چجوری میتونیم بکلینک بگیریم؟ چرا باید لینک بدیم؟ و اینکه چه استراتژی هایی باید برای گرفتن و دادن بکلینک توی سایتمون داشته باشیم. بریم سراغ سوال اول. بکلینک چی هستن؟ وقتی میگم آقا از این سایت باید شما بکلینک بگیرید یعنی چی؟ ببین لینک یعنی چی؟ مثلا میگم که من میخوام لینک سازی کنم، یعنی یه مقاله مثلا دارم، یه محتوا دارم، میخوام از یه صفحه دیگه خودم مثلا بهش لینک بدم. مثلا برای مطالعه بیشتر در مورد نحوه نصب ویندوز از وبسایت ما میتونید دیدن بکنید. بعد اون کلمه نحوه نصب ویندوز رو لینک میدم به همون صفحه خودم که آموزش نصب ویندوز مثلا بودش. خب این میشه لینک دادن دیگه. یا مثلا شما فرض کنید تو تلگرام، مثلا تو یوتیوب، تو نمیدونم چرا اینستاگرام، تو سایتتون، هر جا دیدیم مثلا بعضی جاها یه متن نوشته یه تیکش رنگش متفاوته، مثلا رنگش آبیه، شما روش که کلیک میکنید یا روش وقتی میزنید وارد صفحه دیگه میشین دیگه. اصطلاحاً اون یه دونه لینکه، اتصال داره، متصله به کجا؟ به یه صفحه دیگه. پس این شد تعریف لینک. وقتی از بک لینک حرف میزنیم یعنی یکی دیگه به شما لینک داده باشه. خب مثلا فرض کنید که ویکی‌پدیا خب یه قسمت منابع داره، درسته؟ مثلا آخر هر کدوم از مقالاتش یا محتواهاش نوشته خب منبع فلان، منبع فلان، منبع فلان. اینا در اصل یک بکلینک هستن نسبت به اون سایت منبعه. یا فرض کنید شما مثلا یه محتوا می‌نویسید، انتهاش میگید که آقا مثلا ترجمه شده از سایت فلان، بعد این سایت فلان رو لینک می‌کنیدش به اون سایت مرجعه. حالا این لینک کردن شما برای اون سایت اصطلاحاً بکلینکه. بکلینک حساب میشه. بکلینک معنی میده شما دارید لینک میدید بهش، اون داره بکلینک دریافت میکنه. اوکی، پس تعریف بکلینک رو متوجه شدید. پس بکلینک به چیزی گفته میشه، به زمانی گفته میشه که یک صفحه وب یه قسمت از خودشو لینک داده باشه به یه سایت دیگه، به یه صفحه از یه سایت دیگه. به این میگن بکلینک یا ایجاد کردن بکلینک. پس وقتی یه غریبه به شما لینک میده عملاً براتون بکلینک ایجاد کرده. خب حالا تاثیر بکلینک روی سئو. بذار یه مثالش رو براتون بزنم. شما فرض کنید مغازه خاربار فروشی دارید تو محلتون، 2-3 تا رقیب هم دارید، یعنی کلا تو محل 3 تا یا 4 تا مغازه خاربار فروشی وجود داره. حالا یه غریبه میاد تو محل شما، از مردم اونجا میپرسه که بهترین مغازه خاربار فروشی محلتون کجاست من برم، مثلا منصف ترینشون کجاست. مثلا بچهای محلتون 5 تاشون شما رو معرفی میکنن، 3 تاشون اون یکی رو معرفی میکنه، 6 تاشون یه دونه دیگر رو معرفی میکنه. میبینی؟ خب اون آدمه به کدوم اعتماد میکنه؟ به اون که تعدادش بیشتر باشه دیگه، به اونی که منصف‌تر باشه. مثلا طرف خیلی شیک و پیک داره راه میره تو خیابون، میگه که مغازه مثلا اصغر آقا خیلی خوبه. خب تا مثلا یکی چلوبل راه میره، ببین مغازه اصغرم میتونی بخری ها، مثلا اونجا هم هستش. به کدوم اعتماد بیشتری میکنه؟ به اون که مثلا شیک و پیک داره راه میره. توی گوگل هم دقیقاً همینه. شما بکلینکی که دارید دریافت میکنید، فرض کنید میخوام بگم که فقط تعداد مهم نیست، یهو مثلا 10 تا مثلا بچه دبستانی که به سمت خونهشون میرن میگن که آقا مغازه مثلا خاربار فروشی اصغر خیلی خوبه، تا اینکه مثلا 10 نفر مثلا خیلی شیک و پیک مثلا 30 ساله 40 ساله دارن راه میرن و یه نفر غریبه ازش میپرسه. خب شما به عنوان کسی که میخواید اعتماد بکنی به حرف کدومشون اعتماد میکنی؟ بذار مثالش رو اینجوری برات بزنم. شما توی محلتون مثلا 4-5 تا مغازه خاربار فروشی وجود داره. خب شما هم یکی از اون مغازه هایی. حالا یه غریبه وارد میشه، دیدین که از مغازه ها معمولا مردم آدرس میپرسن دیگه، بعضا میاد تو محلتون یه مغازه مثلا الکتریکی هستش، پرسه که آقا مغازه خاربار فروشی منصف تو محل کیه؟ میگه که مثلا مغازه اصغر آقا. میره جلوتر یه مغازه مثلا بقالیه، یه مغازه مثلا میوه فروشیه، میپرسه که آقا مغازه خاربار فروشی این اطراف هست که خوب باشه؟ میگه که ببین مغازه مثلا احمد آقا هم هستش ولی مغازه اصغر آقا مثلا یکم بهتره، منصفتر عمل میکنه، جنساش مثلا بهتره، جدیدتر، همینجوری.
حالا شما به عنوان کسی که میخوای اعتماد بکنی میری مغازه اسقر دیگه، چون 2 نفر تاییدش کردن. پس اون 2 نفر عملا به سایت اسقر بک لینک دادن. اوکی، حالا اون غریبه اگه بخواد اعتماد بکنه به کدوم اعتماد میکنه؟ قاعدتا به حرف اون 2 نفری که اسقر رو تایید کردن، شما رو تایید کردن اعتماد میکنه دیگه. به این کار میگن بک لینک دادن. عملا اون 2 تا مغازه میوه فروشیه و نمیدونم الکتریکیه به اسقر که شما باشید بک لینک دادن. پس هر چقدر تعداد این وسط بالاتر باشه، البته میگم تعداد فقط به تنهایی نه، ولی تعداد هم تاثیر داره. تعداد هر چقدر بالاتر باشه، هر چقدر بیشتر به سایت شما ارجاع بدن، عملا سایت شما بهتر میشه تو سئو. گوگل به شما اعتماد بیشتری میکنه. گوگل همون غریبه است که داره رد میشه. حالا پس مثلا ممکنه یهو 20 تا بچه دبستانی مغازه شما رو معرفی بکنن، ولی از اون طرف 7-8 تا کسی که مثلا جا افتاده هستن و اینا یه وبسایت دیگه یا یه مغازه دیگر رو معرفی بکنن. پس اینجا کوالیتی هم مهمه، اصطلاحاً کوالیتی لینک ها. به اون کسایی که جا افتاده تر هستن گوگل بیشتر اعتماد میکنه. پس تعداد خیلی مهمه، کیفیت هم خیلی مهمه. پس هر کدوم به تنهایی نمیتونه خفن ترین نتیجه رو رقم بزنه. باید اون مغازه هایی که به شما لینک میدن، ارجاع میدن، خودشون معتبر باشن و علاوه بر اون مغازه های زیادی باشن که به شما ارجاع میدن تا رتبه شما، یعنی اون اعتمادی که گوگل به شما میکنه تو ذهنش بالاتر بره. پس موتورهای جستجو از بک لینک ها برای ارزیابی محبوبیت سایت شما و اعتبار سایت شما استفاده میکنن. هر چقدر تعداد بک لینک های شما به همراه کیفیت بک لینک ها بیشتر باشه، عملا رشد سریعتری رو تجربه میکنید. خب یه جمع‌بندی داشته باشیم. چرا بک لینک مهمه؟ اولین دلیلش میتونه افزایش اعتبار و برندینگ سایت شما باشه. دریافت بک لینک از وبسایت های معتبر میتونه اعتبار شما رو هم بالا ببره و عملا همون قضیه‌ای که گفتم، میوه فروشیه مثلا تاپ ترین میوه فروشی محله و داره به شما لینک سازی میکنه، ارجاع میده، بک لینک میده. دومیش بهبود رتبه بندی سایت شما. تو ذهن گوگل شما وقتی معتبرتر باشین، صفحات جدیدی که حتی تو سایتتون بعد از یه مدت ایجاد میکنید، بر اساس اون اعتبار قبلی که گوگل تو ذهنش از شما داره، صفحات جدیدتون هم رتبه بهتری میگیره. سومین موردش افزایش ترافیکه. شما فرض کنید اون وبسایتی که به شما بک لینک داده خودش هم یه سری مراجعه کننده داره دیگه. مثلا تو همون مغازه میوه فروشی شاید 4-5 نفر باشن. شما وقتی از اون پرسیدین، اون 4-5 نفر دارن میشنون دیگه، میگن آها، تو ذهنشون میمونه پس مغازه خاربار فروشین اطراف مغازه اسقر بهتر. اون 4-5 نفر هم اگر خواستن زمانی به خاربار فروشی برن، روی شما کلیک میکنن و سایت شما براشون باز میشه. حالا البته میگم مثلا بک لینک به تنهایی یا مثلا ریپورتاژ آگهی اینا اصطلاحات جدایی هستن ولی شما توی ریپورتاژ آگهی یه بک لینک هم دارید دیگه. یعنی مثلا شما ریپورتاژ آگهی همین الان مثلا بگم چیه، ویدیو جداگانه هم داریم، ولی شما عملا یه محتوا منتشر میکنید. محتوایی که تو سایت خودتون میخواید منتشر کنید و توی سایت معتبر منتشر میکنید و داخلش به سایت خودتون لینک میدید، هم بک لینک میدید. بخاطر همین الان دارم بهش میگم، چون مرتبط با بک لینک بخشش. یا مثلا یه مثالشو بزنم، حتما تو لوازم تحریریه وقتی که رفتین خودتون بچه بودین خرید کنید یا مثلا برای بچهای فامیل چیزی، بالاخره وقتی به لوازم تحریری برخوردین دیدین یه قفسه کوچولو دارن بعضیاشون برای اسباب بازی. مثلا یه شرکت اسباب بازی اومده گفته که آقا شما توی مغازت بچه‌ها دبستانی میان، حالا ممکنه مثلا مداد خودکار اینا بخوان، در کنارش ممکن چششون بخوره اسباب بازی هم بخرن. تو مثلا اسباب بازی فرض کن میلاد رو، مثلا شرکت اسباب بازی سازی میلاد رو، یه قفسه‌مو توی مغازه خودت نگه دار، اگر کسی خواست مثلا اسباب بازی بخره از اون بتونه تهیه بکنه. در اصل تو داری از اسباب بازی فروشی میلاد تهیه میکنی یا مثلا شرکت اسباب بازی میلاد داری تهیه میکنی، ولی توی مغازه لوازم تحریری. اوکی، پس عملا این قفسه اسباب بازی توی لوازم تحریر میشه ریپورتاژ آگهی که شما مثلا توی سایت معتبر منتشرش میکنید. خب دقیقا همین. پس ترافیک ورودیتون هم از این بک لینک ها میتونه بهتر باشه دیگه. شما عملا وقتی خرید میکنید پولش میره به کی؟ قسمتش میره به اون لوازم تحریر، به خاطر اینکه عملا توی سایت خودش شما رو معرفی کرده دیگه، عملا از شما پول گرفته دیگه. خب یا مثلا به هر حال برای گذاشتن اینجا از شما هزینه دریافت کرده، ولی اعتبار اصلی منتقل میشه به اون اسباب بازی سازی میلاده. چون که وقتی تو اسباب بازی خریدی دوباره بخوای اسباب بازی رو بخری، نمیری برن لوازم تحریریه،
میگه برم این مغازه اسباب بازی فروشی میلاد ببینم تنوع بیشترش چیه، ببینم مثلا چه جنسای جدیدتری داره، شاید اونجا قیمتش به صرفه تر باشه. اوکی، پس این قفسه شما میشه ریپورتاژ آگهی. برند سازیه همون بکلینک سازیه میشه چیزی که تو ذهن مخاطب میمونه و ترافیک وبسایت شما رو افزایش میده. خیلی خوب، تا اینجا ویدیو چطور بود؟ اگه از این ویدیو خوشت اومد خوشحال می‌کنی لایکش کنی، زیاد معطل نمی‌کنم، کامنت بذار حتما برام و بریم تو کامپیوتر چند تا استراتژی رو با هم دیگه بررسی کنیم. خب الان می‌خوایم از یه سایت تقریبا مرجع توی حوزه SEO که اسمش سمراش هستش بررسی بکنیم، ببینیم لینک بیلدینگ یا همون لینک سازی دقیقاً چیه. اینا توضیحاتی که دادم بهتون، اما این تصویر دقیقاً همون قضیه است که بهتون گفتم. یه سری سایت‌های دیگه یعنی همون مغازه‌ها شما رو معرفی می‌کنن به مشتری یا شما رو معرفی می‌کنن به موتور جستجو. مثلا اینجا اومده بررسی کرده که به سایت BBC انگلیس تقریباً 1,300,000 تا سایت بهش لینک دادن، بهش ارجاع دادن اصطلاحاً، و مجموعاً تعداد بکلینک هایی که دریافت کرده این مقداره. خب چه چیزایی روی ارزش یک بکلینک تاثیر میذاره؟ اعتبار اون سایتی که داره به شما لینک میده یا ارجاع میده، اینکه سایت مرجع باشه، قدیمی باشه، معروف باشه، خیلی اهمیت داره. دیگه چی تاثیر داره؟ ارتباطش. مثلا یه سایت آموزش آشپزی اگه برای خرید لپتاپ، مثلا راهنمای خرید لپتاپ به شما بکلینک بده، خب زیاد ارتباط نداره. اما اگه یه سایت آموزش کامپیوتر یا مثلا سایتی که تو حوزه دیجیتال داره کار میکنه بیاد به سایت شما ارجاع بده، مثلا دیجیکالا بیاد به زومیت ارجاع بده، اینا ارتباط دارن. هر چقدر ارتباط قوی تر باشه، عملا گوگل حرف اون بکلینک رو یا حرف اون سایت رو بیشتر میخونه، چون میدونه که اون سایت تو حوزه شما تخصص داره. مثلا اگه سایت شما تو حوزه پزشکیه، بهتر وبسایت‌های معروفی که تو حوزه سلامت کار میکنن بکلینک به شما بدن و شما از اونا بکلینک تهیه کنید. مورد بعدی که تاثیر داره محل قرارگیری لینکه. مثلا هر چقدر لینکتون قسمت بالاتری از صفحه باشه، مثلا تو هدر باشه یا توی تیکه اول متن باشه، ارزش بیشتری داره نسبت به بکلینک هایی که توی فوتر قرار دارن یا مثلا قسمت پایینی صفحه قرار دارن یا مثلا تو سایت بار. پس هرچی بالاتر باشن تو صفحه و ابتدای محتوا باشن، ارزششون بیشتره. مورد بعدی که توی بکلینک خیلی اهمیت داره انکر تکسته یا متن جایگزین. شما با چی لینک داده باشین؟ یه وقت هست میگید آقا برای مطالعه درباره فلان موضوع اینجا کلیک کنید، یعنی شما با کلمه اینجا مثلا لینک دادین، در صورتی که تارگت اون صفحه یا هدف اون صفحه کلمه کلیدی اینجا نیستش که. مثلا راهنمای خرید لپتاپه، به جایی که بنویسین برای مشاهده راهنمای خرید لپتاپ میتونید از این صفحه دیدن کنید، بهتر بنویسین برای انتخاب لپتاپ مناسب خودتون میتونید مقاله راهنمای خرید لپتاپ رو مطالعه کنید. بعد کلمه راهنمای خرید لپتاپ رو لینک بدین به اون مقاله مد نظرتون. مثل اینجا نگاه کنید، اینجا ننوشته برای مطالعه انکر تکست اینجا کلیک کنید یا کلیک هیر، خود کلمه انکر تکست رو لینک داده. اینجا میبینید چاکلت سیروپ صفحه مقصد منه، کلمه کلیدی صفحه مقصد منه. پس تأثیر انکر تکست یعنی شما با اون کلمه کلیدی خاص اون صفحه از جاهای دیگه بهش لینک بدین. اینم گفته سرچ انجینا از انکر تکست استفاده میکنن که بهتر متوجه بشن اون صفحه‌ای که بهش لینک داده شده درباره چیه، اینکه چه جوری اون صفحه مرتبط میشه و اینکه چه کلمه کلیدی باید برای اون صفحه رتبه بگیره یا رنک بگیره. اینم دقیقاً هم مثال من زده. مثلا اگر شما به صفحه کفش بسکتبال بخواید لینک بدین، بعد از همین بسکتبال شوز استفاده بکنید به جای کلیک هیر یا اینجا کلیک کنید. مورد بعدی که خیلی اهمیت داره رل های نو فالو اسپانسرد این UGC. هر کدوم از اتریبیوت ها یه معنی دارن. مثلا نگاه کنید، الان این سایت اومده یه ریپورتاژ آگهی اینجا نوشته. خب حالا اومده اینجا لینک سازی کرده، می‌بینی کلمه آموزش SEO از 0 تا 100 رو لینک سازی کرده. خب من اگه روی این لینک راست کلیک بکنم، اینجا قبل از لینکم نوشته رل مساوی نو فالو. ممکن بود این رلش مساوی نو فالو و یه دونه دیگه باشه یا هر سه تاش مثلا با هم باشه یا دو تاش با هم باشه. معنی نو فالو اینه که صاحب سایت، مثلا اینجا صاحب سایت مرکز نجوم آوا استار، با اعتبار خودش به این سایت لینک نمیده، صرفا معرفیش میکنه، میگه آقا یه همچین سایتی هست ولی من تاییدش نمیکنم. نو فالو میگه اگه از اون سایت بد دیدی دیگه دنبال من نیا بابت جواب، من اصلا تاییدش نکردم، صرفا معرفیش کردم بهت. اسپانسرد که خب مشخصه وقتی یه لینک به صورت اسپانسرد باشه مشخص میشه که شما اون لینک رو خریداری کردین، پس عملا ارزش خیلی زیادی برای گوگل نداره. ببینید شما وقتی لینک سازی طبیعی میخواید انجام بدید
همه اینا هستا. ممکنه بعضی از لینکاتون نو فالو باشه، اسپانسرد باشه یا UGC باشه. ممکنه هم از بعضی لینکاتون حالت فالو داشته باشه، یعنی حالت عادی داشته باشه. پس وقتی از طبیعی بودن حرف میزنیم، ترکیبی از همه ایناست. نگید آقا من همش میخوام عادی باشه یا همش نو فالو باشه یا همش فلان. خب مورد بعدی هم UGCه. لینک های UGC یعنی یوزر اون لینک رو اونجا قرار داره. مثلا لینک هایی که تو کامنت ها میذارن، وقتی یوزر اون لینک رو قرار داده باشه، گوگل هم اونا رو خیلی بهشون اهمیت نمیده و تقریبا ایگنورشون میکنه. اینکه شما چجوری باید لینک سازی کنید توی جلسه آموزش SEO محتوا یا SEO کردن محتوا بهتون میگم. موقعی که میخواید لینک سازی کنید با هر ادیتوری که دارین میتونید لینک نو فالو یا فالو تعیین کنید. یا اگرم از توی کد میخواستین تغییرش بدین، باید توی تگ اون لینکی که میخواید قرار بدید یا توی تگ A رل مساوی نو فالو یا اون رلی که میخواید رو قرارش بدین. اگه این رل مساوی نو فالو وجود نداشته باشه، یعنی اون لینک فالوه، حالت عادیه و ارزش این سایت به سایت من منتقل میشه. این هم میبینید مثلا تعداد لینک هاییه که فکر میکنم همون سایت BBC داره. یه تعدادش 97% لینک های فالو هستن، یعنی گفته فالو لینکس یا دو فالو لینکس. این دوتا اگر اصطلاح شنیدین یکی هست. نو فالو ها 105 میلیون یا 3%، اسپانسرد ها کمتر از 1% و UGC هم کمتر از 1%. خب بریم وارد این که چجوری باید لینک سازی بکنیم و چی کار نباید بکنیم بشیم. اولین موردش اینه که لینک به دست بیاریم. سایتمون انقدر محتواش مرجع باشه، انقدر محتواش خوب باشه که باقی سایت ها به ما لینک بدن. مثلا دیجیکالا، مثلا زومیت. من اگر بخوام یه چیزو ارجاع بدم به کاربرام، میگم برید از زومیت مثلا بخونید، برید فلان موضوع از دیجیکالا بخونید. زومیت که به من پول نداده، من خودم معرفیش کردم. پس اولین و بهترین حالتش اینه که انقدر مفید باشید برای کاربر که سایت های دیگه خودشون بهتون لینک بدن. اینجا دقیقاً بهتون گفته بهترین راه برای اینکه لینک به دست بیارین این که محتوای با کیفیت تولید بکنید که مردم بخوام به شما لینک بدن. مثلا اینفوگراف ها، جدول ها، نمودارها، محتوا و تحقیقات اورجینال، ابزارهای آنلاین. مثلا من میخوام بگم از ابزار SEO استفاده کنید، لینک میدم به کجا؟ مثلا به میزفا تولز یا مثلا به جتسو. اونا ابزار هستن، پس یه نوع مرجع حساب میشن. یا آموزش های خیلی عمیق و کامل و با محتوا. خیلی خب، راه بعدیش اینه که درخواست کنیم برای لینک دادن. میتونیم از سایت‌های مختلف درخواست کنیم که از سایتشون یا یه محتوا تو سایتشون به ما لینک بدن، حالا پولی یا مثلا به صورت تبادل لینک و این موارد. روش بعدیش اینه که خودمون لینک اضافه کنیم، مثلا توی سوشال مدیاهای خودمون یا مثلا فروم ها یا مثلا کامنت های سایت های مختلف، شرط اینکه تعاملی باشه، اسپم نه. یا مثلا صفحات پروفایل سایت های مختلف که به صورت ایندکسه. سایت QA هم میتونیم، مثلا سایت کوئرا. ولی اینا همشون باید با ترکیب همدیگه باشن. فقط این اسپم میشه، فقط این اسپم میشه. شما طبیعی باید لینک سازی بکنید. مورد بعدی هم گفته سعی کنید لینک نخرید. حالا تو ایران این نمیتونه این حرکت باشه. شما از هر کی لینک بخرین معمولا رل نو فالو یا اسپانسرد نمیزنه، اصلا نمیگه که خریداری کردین، شما رو به عنوان مرجع معرفی میکنه. ولی خب تو خارج این استاندارد معمولا بین سایت بزرگ رعایت میشه. مثلا شما به دست امراش لینک بخرین، نمیاد لینک فالو بهتون بده. تحت خیلی شرایط خاصی اگر واقعا محتوا غنی ارائه بکنید به شما لینک میده، چون اعتبار سایت خودش رو نمیاد با اون مبلغ به سایت شما منتقل بکنه، مگر اینکه سایت شما واقعا لایق اون لینک باشه. ولی مثلا مهر نیوز، سایت ایرانیه، خبرگزاری مهر، شما پول بدید لینک فالو بهتون میده، براش مهم نیستش که اعتبارش خراب میشه، منتقل میشه، هیچ. در اصل این درست نیست، ولی خب تو سایت های ایرانی این شکلیه. تاکتیک‌های مختلفی برای بکلینک ساختن وجود داره که توی ویدیوهای آینده باید با همدیگه کاملا بررسیشون بکنیم. ولی یکی از ابزارهایی که به ما نشون میده لینکی که ساخته شده جنسش چیه، نگاه کن، یه همچین افسونه‌ای نو فالو تریو. همین وبسایتی که اینجا بودش، من اگه بازش بکنم دور لینک‌های نو فالو اینجوری برای من کادر قرمز میکشه و من متوجه میشم که این لینک به صورت نو فالو داده شده. اینجا نگاه کنید ببینید لینکی داده شده یا نه. مثلا توی محتوایی که نوشته ایناهاش آنالیز سئو، روی کلمه آنالیز سئو بکلینک داده، ولی خب بکلینکش چیه؟ به صورت نو فالو. سایت مثلا بکلینک ها هم بخوایم مقایسه بکنیم،
اومده گفته لینک بیلدینگ چیه، گفته چرا مهمه که اینا رو بررسی کردیم. این عکس فکر کنم خیلی واضح تر باشه از لینک سازی. ببین شما مثلا وقتی این سایتتون هستش، گوگل میاد نگاه میکنه چه سایت هایی به شما لینک دادن، دوباره میاد اون سایت رو بررسی میکنه که چه سایت هایی به اون سایت لینک دادن. اینجوری دقیقاً ارتباط بین سایت ها رو متوجه میشه و میفهمه که چقدر باید به سایت شما نسبت به اون لینک بها ارزش بده. پس زیاد نمیتونید گولش بزنید، سعی نکنید، چون اگه بخواید گولش بزنید سایتتون جریمه یا پنالتی میشه. گفته که چجوری لینک های با کیفیت پیدا کنیم، اعتبار اون صفحه‌ای که داره به شما لینک میده اون صفحه معتبر باشه، اعتبار اون دامنه‌ای که داره به شما لینک میده، اعتبار اون سایت همجوری سایتش الکی نباشه، مرجع باشه مثلا، ارتباط اون سایت، محل قرارگیری اون لینک توی صفحه. اینجا هم گفته دقیقاً لینک هایی که تو فوتر و ساید بار هستن به اندازه لینک های داخل صفحه اهمیت ندارن، مهمترینشون هم خب مشخصه دیگه. مثلا میگن وقتی شما میخواید لینک بگیرین روی صفحتون، بهتره چند وقت مثلا یه ماه لینک اون صفحه رو توی هدر سایتتون قرار بدین، اینجوری راحت تر لینک میگیره. خب انکر تکست اون لینک اهمیت داره، نو فالو و فالو بودنش مهمه. و اگه بخوایم بریم سراغ بخش بعدی، میشه همون که چه جوری باید لینک بگیریم دیگه، و دیگه باقی مواردش میشه چیزایی که توی جلسات بعدی میخوایم پوششش بدیم. خب توی قدم آخر بریم با هم دیگه چند تا نکته رو برای گرفتن بکلینک های با کیفیت با هم بررسیشون بکنیم. اولین نکته، کیفیت خیلی مهمتر از کمیته. شما 5 تا بکلینک با کیفیت داشته باشین خیلی بیشتر از 15 تا بکلینک معمولیه. دومین مورد این که از روش‌های طبیعی برای بکلینک سازی بهتر استفاده بکنید. لینک های اسپمی نمیدونم مثلا یهو 50000 تا بکلینک ساختن، 50 تا حتی بکلینک ساختن مثلا توی یه روز، غیر طبیعیه، آسیب میزنه به شما. یک یا نهایتاً 2 تا مثلا توی هر روز منطقیه، ولی شما برنامه‌ریزی داشته باشید مثلا تو هفته هم 2 تا منتشر بکنید، یعنی 2 تا بکلینک بگیرید، منطقیه. پس روی تعداد بالای یهویی تمرکز نکنید. بکلینک طبیعی نرمال، مثلا اگه روند طبیعی بخوای هفته اول 2 تا، هفته دوم 3 تا، هفته سوم دوباره مثلا یه دونه، هفته بعدیش، یعنی یه روند طبیعی انسان گونه نه ربات گونه. این خیلی مهمه. روابط ایجاد کنید با افراد معروف یا مثلا سایت های معروف، شما باشون ارتباط بگیرید، نه خرید صرفا بکلینکو. بگید آقا من محتوا میذارم تو سایت شما هم بعد از یه مدت اگر محتوای مرتبطی داشتین میتونید بذارید تو سایت ما، یعنی صرفا مثلا پوله نه، میتونید بگید سایت شما معتبرتره، اوکی 1 میلیون تومان مثلا میخوای بگیری برای بکلینک، این 1 میلیون بکن 700,000 تومان، ولی این اجازه داری که بعداً تو سایت من هم فلان محتوا رو بذاری. خیلی خب، مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو همراه هم بودید. اگه ویدیو براتون مفید بود حتما لایکش کنید و از این دکمه کانال رو هم سابسکرایب کنید. توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد ادامه استراتژی لینک سازی رو بهتون گفتم، بکلینک سازی یا بکلینک گرفتن بهتون گفتم، و توی این ویدیو پایینم راجع به ریپورتاژ آگهی صحبت کردم. ویدیو بعد میبینمتون. فعلا